هند. شنیدیم که هند مستعمره انگلیس بوده. 200 سال تقریباً بریتانیایی‌ها بر هند حکومت می‌کردن. اما شاید اینو ندونیم که استعمار رو در هندوستان دولت انگلیس شروع نکرد. استعمار هند اولش داستان یک شرکت بود. یک شرکت تجاری از لندن آمد و تونست ملتی 200 میلیون نفری رو اون طرف دنیا به بردگی بکشونه. 100 سال تقریبا اینا بودن، این شرکت بود. بعدش دولت انگلیس مستقیم آمد وسط. ولی چطوری؟ اصلا یعنی چطوری تونستن؟ به قول تولستوی اونم ملتی مثل هند رو با اون توانایی‌های جسمی و روحی روانی چطوری یک شرکتی نسبتاً کوچیک از لندن از اونور دنیا آمد و این کشور رو در اختیار گرفت. موضوع کنجکاوی ما در این ویدیو همینه. میخوایم داستان کمپانی هند شرقی رو بگیم، شرکتی که قبل از دولت انگلستان کل شبه قاره هند رو مستعمره خودش کرد و در واقع هر چه خواست با این کشور با مردمش کرد. کمپانی هند شرقی، بریتیش ایست ایندیا کمپانی، قدرتمندترین شرکتی که تاریخ بشر به چشم خودش دیده. شرکتی که در یه زمانی نصف تجارت دنیا دستش بود. یک شرکت انگلیسی، شرکت سهامی انگلیسی 400 سال پیش از لندن عملاً کل شبه قاره هند رو اداره میکرد، حکومت میکرد بهش. هند بزرگ رو، هند ثروتمند رو، هند روزگاری نه چندان دور خیلی قدرتمند رو، یه همچین کشوری رو اداره میکرد و کم کم همه اون قدرت رو و البته بسیاری از اون ثروت رو گرفت ازش و منتقلش کرد این شرکت به خودش و به سهامداران خودش در انگلستان. داستان این شرکت رو میخوایم بگیم، کمپانی هند شرقی. پس اولش بریم وقتی که این شرکت درست شد به همون 400 سال پیش، ببینیم که اون موقع دنیا چه دنیایی بود، چه شکلی بود. واقعا سال 1600، اول قرن 17، اول سالهای 1600، دوران ایران صفوی در اوج، دوران شاه عباس با امپراتوری عثمانی در غربش و امپراتوری گورکانیان یا مغولان هند در شرقش و به این سه تا امپراتوری کنار هم میگفتن گان پاودر امپایر. یعنی اون موقع که نمیگفتن، الان بعضی از مورخین میگن سه تا امپراتوری مسلمان بزرگ با دوام ابتدای دوره مدرن هستن: عثمانی، صفوی، گورکانی. گورکانیان اون مغولانی بودن که داشتن بر هند حکومت میکردن، یک امپراتوری مسلمان قدرتمند با دوام که حالا قصهشو تو تاریخ هند گفتیم. داستان کمپانی هند شرقی و کلا داستان قدرت گرفتن بریتانیا داستان تجارت دریاییه و داستان کنترل آبراههای دریایی، بر مسیرهای مهم دریایی اختیار داشتن، تسلط داشتن. این شرکت و کمپانی هند شرقی هم کارش همین بود. منتها نه این شرکت واقعا اولین شرکتی بود که با این هدف درست شد، نه اینکه اصلا انگلیسی‌ها اون موقع اولین قدرت دریایی بودن. دریاها رو میدونیم اول اسپانیایی‌ها و پرتغالیا بودن که میرفتن و اصطلاحاً کشف میکردن، سرزمین‌های جدید رو اضافه میکردن به امپراتوری‌های بزرگ خودشون. همینطوری هم اسپانیا شد ثروتمندترین کشور اروپا، پرتغال شد دومین کشور ثروتمند اروپا، حتی هلند کوچیک از اسپانیا جدا شده پشت سر اینا شد سومین کشور ثروتمند اروپا، به خاطر اینکه اینا میرفتن منابع جاهای دیگر برای خودشون می آوردن. کم کم شد که چند تا کشور اروپایی دیگه هم، اونایی که دم آب بودن و توانش رو هم داشتن، اینا هم تونستن صنعت دریانوردی رو توسعه بدن و دیدن که خب خیلی خوبه تو بزنی به آب، بری یه جایی رو گیر بیاری و شروع کنی خودت رو باهاش ثروتمند کنی. خیلی خوبه، ما هم یک حرکتی بکنیم. فرانسه کرد و انگلیس هم کرد. اصلا اینکه یه پدیده هایی به عنوان شرکت سهامی درست شدن مال همین دوره هستن. هلندیایی که میخواستن برن کشورگشایی دریایی ولی دولتشون پولشون نداشت که سرمایه گذاری بکنه، چون کار سرمایه خیلی گنده‌ای میخواست دیگه. اینا گفتن ما باید چند نفر جمع شیم، پولامون رو بزنیم رو هم، سرمایه رو زیاد کنیم، ریسک رو توزیع کنیم، اون وقت بزنیم به آبها، سودم کردیم تقسیم بشه سودش بین ما. این شد پایه شرکت سهامی که یه پدیده‌ای که هلندیا در همین قرن 17 درستش کردن، با همین کار کرد. انگلیسی‌ها هم خیلی زود همین راه رو رفتن، شرکت‌هایی شروع کردن درست کردن که با در قالب اون شرکت‌ها کشتی بگیریم و بزنیم بریم به سمت آب‌های دور. یعنی به کجا؟ یعنی به چین، به هند و به هند شرقی، که هند شرقی میشه مثلا اندونزی
امروز. بریم اونجا، از اونجا میشه جنسایی آورد که هر 1 کیلوش بیش از 1 کیلو طلا سود میده، مثل ادویه، مثل فلفل، مثل دارچین، بعدتر مثل پنبه، مثل ابریشم، مثل نیل، مثل نمک، مثل چایی، مثل تریاک. البته این دفعه اول نیست که از این جنسا میخواد بیاد اروپا از همون منطقه ها، قبلا هم میومد منتها با واسطه میومد. یه شرکتی بود، شرکت لوانت، این ادویجات، فلفل، اینجور چیزا رو از قاهره، از حلب، ولی از خاورمیانه می آورد به اروپا. منتها اینا 3 سالی بود که خورده کارشون کساد شده بود، رفته بودن تو رکود، به خاطر اینکه هلندیا راهشو پیدا کرده بودن که خودشون از راه دریا برن اندونزی و از اونجا مستقیم بیارن همین دارچین و فلفل و جوز هندی و این چیزها رو از تولید کننده بخرن 10% قیمتی که خاورمیانه می‌خریدن. یعنی اینطوری اینا خب قیمت فروششون هم در اروپا خیلی پایین‌تر میومد، دیگه تاجرای لندنی براشون صرف نمی‌کرد، یعنی کسی جنس اینا رو با اون قیمتی که اینا میرفتن حالا از اسکندریه بخره و از حلب بخره از اینجاها بیارین طرف، دیگه اون بازاری نداشت. اینطوری کاسبی این تاجرای لندنی کساد شد، کاسبی هلندی‌ها رونق گرفت، اینقدری که کشتی کم آوردن، آمدن سراغ لندنیا از اینا کشتی بگیرن. اینا هم بهشون برخورد که خب ما چرا کشتی بدیم اینا برن، خودمون میریم، خودمون که کشتی داریم، خودمون پول جمع کنیم، خودمون بریم. سعی کردن با همون مدل هلندی ها اینا هم شروع کنن به تجارت. بر همینم کمپانی هند شرقی، اول کمپانی هند شرقی هلند بود، بعدن کمپانی هند شرقی بریتانیا درست شد. میگیم همون مدل یعنی چی؟ یعنی شرکت سهامی درست کنن، یعنی سرمایه‌گذارا زیاد بشن، ریسک توزیع بشه، سودم بعدن وقتی به دست آمد به همون نسبت تقسیم بشه. اینطوری شد که ملت رو خبر کردن به یک جلسه‌ای که جلسه تاریخی هم شد در آخرین روز اولین سال قرن جدید. یک جلسه تاریخی برگزار شد در لندن، همون موقعی که شکسپیر مثلا داره هملت رو می‌نویسه. در جنوب لندن، در مورگیت فیلدز، در ساوت وارک، تاجرها، بازرگانها ریز و درشت بودن. ما فهرست کامل کسایی که تو اون جلسه بودن داریم، الان میتونیم ببینیم. 218 نفرن از شهردار لندن تا خیلی از اعضای ارشد اون شرکت لوانت اونجا نشستن. شرکت کشتیرانی خیلی ثروتمند، خیلی مهمیه. اینا هم سرمایه‌گذارهای اصلی هستن، ولی خب سرمایه‌ای که لازمه بیش هزینه که اینا بتونن بارش رو بردارن. بر همین مردم، کاسبان خوردم از مردم نشستن. لیستش واقعا الان میگم تو کتابخونه بریتانیا هست. شغل آدما رو نوشته، باغبونه، یکی دباغ، یکی چرمکاره، کلی کاسب جزء لندنی هم هستن، چون گفتن که با سرمایه کم هم میشه آمد. شما اینقدر مثلا پول بدی میتونی سهام رو بخری و بیای. همه اومدن و خب فعالیت هم هیجان، یکی از هیجان انگیزترین اتفاقات مالی که داره در لندن اون روزگار میفته، بجز حالا این چشم انداز سود، یه حالت غرور و افتخار ملی هم داره. مشارکت کردن توش بالاخره یه پرستیژ اونطوری هم داره. اینا اومدن و پول دارن میدن که سهام بخرن که شرکت چه کار کنه؟ بره نه از دلال خاورمیانه‌ای بلکه از تولید کننده مستقیم اون سر دنیا ادویه بخره، از اندونزی‌های امروز. داستان تولد کمپانی هند شرقی انگلیس همینی که الان تعریف کردم. فقط البته یه تذکری، همه این مدت این ویدیو که صحبت میکنیم داستان کمپانی رو میگیم، من میگم کمپانی دیگه، منظورم کمپانی هند شرقی بریتانیا است. وقتی داستان کمپانی رو داریم میگیم، حواسمون باشه تاریخ رو برعکس نخونیم. برعکس خوندن تاریخ یعنی چی؟ یعنی اینکه خب ما الان ته قصه رو میدونیم این چه کمپانی بزرگ موثری شد، هندو گرفت تحت کنترل خودش، اینا رو میدونیم، ولی وقتی داریم قصه رو از اول مرور میکنیم، یه جایی میشنویم، میخونیم، میبینیم، اینو دونستمون رو بذاریم کنار. چون اگه به این فکر کنی که آخرش اینطوری شد، ممکنه اینطوری فکر کنی که خب معلومه دیگه شرکتی که اینقدر قدرتمنده باید هم موفق میشه، چون از انگلیس میاد دیگه، یا چون مثلا این آدما توش پول گذاشتن دیگه. چون میدونیم موفق شده، برعکس میخونیم تاریخو. بعضی وقتا باید اینا رو بذاریم کنار، چون 1001 دلیل برای این شرکت بود که موفق نشه. این درسته شد بزرگترین شرکت تاریخ، ولی هیچ بایدی وجود نداشت که اینطوری بشه. احتمال شکستش اتفاقا خیلی زیاد بود. بر همین هم سرمایه گذاری پرخطری حساب میشد. انگلیس اون موقع کشور صنعتی نیست که هنوز. انگلیس کشور کشاورزیه و کلی گرفتاری داره. چند دهه است مردمش دارن سر دین و مذهب با هم میجنگن. با تأخیر داره پشت سر قدرت‌های اروپایی راه میفته به سمت دریاها.
اسپانیایی‌ها اینا رو رقیب نمیبینن، دزد دریایی میبینن اینا رو. این شرکتی که داره درست میشه هسته اولیه‌اش میگه اون تاجرایی هستن که از خاورمیانه ادویه خریدن آوردن، اون شرکت لوانت رو داشتن. اینا تو این اون یه تجارت دیگه است، مسافت‌ها کوتاهه، از یکی دیگه داری میخری. برای این سفر طولانی و دریایی اینطوری اینا آدمای آماتوری حساب میشن. واقعا کار از این نظرم کار پر ریسکیه. در سرزمین دور سرمایه‌ای که میخواد زیاده، کشتی که لازمه بزرگ، پرسنل زیاد میخوان، پرسنل ماهر میخوان. اگه بخوان سود بکنن چند سال طول میکشه بهشون برسه. اصلا الان کشتی بره بیرون خبری ممکنه ازش نیاد تا 3 سال دیگه، 4 سال دیگه مثلا بیان بگن که بله کشتی به آبهای اروپا رسید. تا 4 سال دیگه شما نمیدونی اینا رفتن، رسیدن، غرق شدن، نشدن، درگیر نشدن دریا با پرتغالیا مثلا له بشن، محلی‌ها نترکوندنشون، تو راه برگشت بارشون رو دزدای دریایی نگرفتن، یکی دیگه از کشتی اینا رو نزد خالی کنه. حالا شاید اینا کشتی دیگری رو خالی کرده باشن که اتفاقا کردن. از طوفان‌ها به سلامت گذشتن نگذشتن. 1001 سوال هست. اینو یادمون باشه، واقعا برعکس نخونیم. یادمون باشه که اینایی که دارن این ریسک رو میکنن، این سهامو میخرن، دارن ریسک میکنن، ریسک بزرگی دارن میکنن. و البته کل این پدیده جدیدی، اینکه آدمایی میتونن پسیو غیر فعال سهام داشته باشن، خودشون کار نکنن، پولشون توی یه کاری باشه و حتی اگه خواستن سهامو بفروشن. شایعه می اومد مثلا کشتی غرق شده، سهامو مفت می‌خریدن یه عده‌ای، بعد میگفتن نه کشتی به سلامت بده، مثلا معلوم بود طرف شورت کرده. از این قصه هم بوده و میگن داستانای اینطوری هم تعریف میکنن. و ایده اینجوری شرکت درست کردن و سرمایه اینطوری آوردن توش خیلی ایده گره گشایی بود. ما حالا بعداً اگه تاریخ انگلیس رو یه روزی مرور کنیم میبینیم چقدر عملیات شکست خورد تا اینکه نهایتاً توش موفق شدن. مثل استعمار آمریکا، چقدر چندین سال رفتن و نگرفت و نشد هر کی رفت مرد. بعداً یه وقتی شد که یه جایی شد که درست شد. اینم همونطوریه. تاریخ رو یادمون باشه، یه پرانتز خیلی گنده بودین که تاریخ رو برعکس نخونیم، از ته به سر نخونیم. حواسمون باشه که قدم به قدم باهاش بیایم جلو. برگردیم سر قصه. پس شرکت درست شد در 1600، رویال چارتر هم گرفت از ملکه الیزابت. روال اداریش هم مثل بقیه جاهایی که میرفتن برای استعمار یه فرمان سلطنتی میگیرن از ملکه که تجارت با این جای دنیا در انحصار این شرکته. دیگه شرکت انگلیسی دیگری نمیتونه مثلا بره هند شرقی یا حالا بعدن هند. جوازشون هم اول برای 15 ساله. کلن سقف مجوز اولیه‌شون 15 ساله که حالا بعدن تمدید میشه. تا یه مدتی هم معافیت دارن، از عوارض هم معاف هستن. زبان اجازه نامه به اندازه کافی گنگ و مبهم هست که در حالی که اون موقع مثلا صادر شده برای تجارت، همون رو وقتی که میتونن و میخوان استفاده میکنن برای اینکه به قدرت سیاسی، نظامی، قضایی، قانونگذاری اینهای خودشون هم مشروعیت بدن. دادگاه هم بتونن درست کنن، مجازات هم بتونن بکنن، اعلام جنگ هم بتونن بکنن، در جنگ هم بتونن شرکت کنن، اداره سیاسی هند رو بر عهده بگیرن، عملا مستعمرات جدید بتونن تأسیس کنن. هر چی فکرشو بکنید از دو دل همون مجوز اولیه آخرش تونستن در بیارن. منتها اینا اتفاقی نبود که همون موقع بیفته. اینا مال 2 قرن بعده که کمپانی تبدیل میشه به یک قدرت امپراتوری خودش، ولی پتانسیلش تو اون چارتر اولیه هست. اتفاق اولی که افتاد ولی وقتی شرکت رو درست کردن اینا نبود. اتفاق اولی بود که پول جمع کردن، کشتی گرفتن، کشتی‌ها رو راه انداختن به سمت شرق دور، همون سال 1601 به مقصد جاوه که چیکار کنه که نقره ببره بده، ادویه بگیر. رفتن و چند بار ناکامی و اینها و بالاخره از اولین سفر موفقشون تونستن برگردن با 900 تن فلفل و دارچین و چیزایی که حالا بیشترش هم از کشتی‌های پرتغالی زده بودن، ولی به هر حال چند صد % سود دادن به سهامدارشون. در 15 سال بعد از این 50 تا دیگه از این سفرهای موفق رفتن. سودشون هم خوب بود، اما به پای سود هلندی ها نمی رسید. هلندی ها هم سرمایه‌شون بیشتر بود، هم تجهیزاتشون بهتر بود، هم پرسنلشون مجرب تر بودن، مناسب تر بودن. بر همین تو اون سالهای اول عملاً کمپانی همش عقب بود. بعد یه طوری هم شد که سرمایه گذارای انگلیسی هم حتی اگه تو خود انگلیس هم میخواستن سرمایه‌شون رو بگذارن، این گزینه رفتن به سمت آمریکا رو هم الان داشتن
و اونجا سودش بیشتر برمیگشت، بهتر برمیگشت، یا شاید امن‌تر بود براشون. یعنی شرکت هم در سرمایه گذاری سرمایه پیدا کردن، جذب سرمایه دچار مشکل شد. این دوباره باعث شد که سودش هم خیلی زیاد نتونه بشه. مدتی وضع اینطوری بود تا اینکه اینا فهمیدن که یه تجارت دیگه اونجا میتونن بکنن که از این تجارت ادویه پرسودتره. یعنی همین ادویه‌ای رو که میرن نقره میدن میگیرن، میتونن به جای نقره یه چیز دیگه بدن که این اندونزیایی‌ها بیشتر از نقره دوستش دارن، بیشتر از نقره میخوانش، ارزشمندتر اونجا. اونم منسوجات، پارچه، انواع تولیدات پارچه‌ای، از ابریشم و چیت و پارچه های پنبه‌ای و اصلا پنبه و نیل برای رنگ کردن پنبه و این جور چیزا رو تو اندونزی، تو جنوب شرقی آسیا دیدن خیلی خوب میگیرن. از نقره براشون با ارزش تره. از کجا اینا رو باید بیارن؟ از هند باید بیارن. در واقع اینجاست که اصلا این شرکتی که در اصل درست شده بره آسیای جنوب شرقی کار کنه، راهش میفته به هند. از ایست ایندیا میشه ایندیا، یا میره به ایندیا. هندی که اون موقع کشور بزرگیه، کشور خیلی با تولید اقتصادی بالای 150 میلیون نفر جمعیتشه، یعنی 1/5 جمعیت دنیا رو داره و 1/4 محصولات دنیا دارن در هند تولید میشن. تصورمون از دنیای 400 سال پیش، از دنیای قبل از انقلاب صنعتی باید درست کنیم، تنظیم کنیم. یه خورده به نظر میرسه دیگه تولید از این ور دنیا داره میاد، از هند داره میاد، از چین داره میاد. کارخونه دنیا هنده، مخصوصا در نساجی، در پارچه. خیلی از کلمه‌های انگلیسی که به پارچه و لباس مربوطن ریشه در زبان‌های هندی دارن، بعضیاشون برای ما هم آشنا هستن. این به خاطر همینه. مقایسه بخوایم بکنیم، انگلیس داره 3% کالای دنیا رو موقع تولید میکنه. برای همین هم از امپراتور هند گورکانی اون موقع ثروتمندترین پادشاه دنیاست. شهرهایی که در هند اون موقع بود نظیرش هیچ جا نبود، نه در آسیا بود نه در اروپا بود، از نظر جمعیت، از نظر ثروت. این شد که انگلیسی‌ها به هند رسیدن، یعنی آمدن به اینجای هند رسیدن، به سورات در شمال غربی هند. در چه دنیایی؟ در دنیایی که قدرت‌های اروپایی دارن عادت میکنن که برن سرزمین‌های دور و تقریبا راحت شکستشون بدن و بکشنشون به بردگی. با هند ولی اینطوری که نمیشه تا کرد که ارتش گورکانیا 1 میلیون نفره. باید رابطه برقرار کنن، باید بتونن برن با قدرت محلی از در سازش و تجارت در بیان که کارشون پیش بره. این مثلا شبیه کاری نیست که اسپانیایی‌ها با آزتک‌های مکزیک کردن. این یه روش دیگه است برای رسیدن به هدفی که حالا احتمالاً خیلی مشابهه، که اینا هم به فکر سود هستن. اینا به فکر اینن که اگه از هند بتونیم جنس ببریم، مثلا اندونزی امروز، بیشتر سود میکنیم و شروع هم میکنن تلاش کردن برای برقرار کردن رابطه با حاکمین هند. اینجا هم اول موفق نیستن. اصلا پرتغالیا زودتر آمدن، نمیذارن پهلو بگیرن کشتی‌های انگلیسی اولش. بعد میرن هیئت نمایندگی بلند مرتبه مثلا از طرف شاه انگلستان میفرستن، میرن یه نامه‌ای از پادشاه جیمز اول میارن به امپراتور مغول هند که اسمش هم درست نمیدونن، بعدن پر میکنن تو نامه، جهانگیر. و میان خلاصه اینطوری شروع میکنن پل زدن، شروع میکنن به رابطه گرفتن. خیلی هم تو این داستان نکته های جالب هست. مثلا از این که انگلیسی‌هایی که میرن اونجا، رئیسشون با امپراتوری گورکانی ترکی حرف میزنه و اینطوری رابطهشون میگیره. یا از اینکه چه هدیه‌هایی میبرن. امپراتور ثروتمند هند کم کسی نیست که آدم، حالا بجز اینکه آدم خیلی ثروتمندیه، آدم مطلعیه، آدم باهوشیه، آدم کنجکاویه، آدم اهل هنریه، آدم باذوقیه. اینکه اینا چطوری خودشونو با زبون و فرهنگ اونا آشنا کرده بودن که بتونن این پلو بزنن، شبکه رو بسازن، اثر بذارن، هم واقعا خیلی مهمه، هم خیلی جالبه. برای من خیلی جالبه. چند ماه رفت و آمد کردن، هدیه دادن، پروتکل بالا کن پایین کنی حرفا. بالاخره تونسته نماینده انگلیس بحثو ببره اونجایی که میخواد، شروع کنه طرف باهاش درباره تعرفه و واردات و اینها صحبت بکنه. ماها، یه جایی من خوندم تا 3 سال رفت و آمد و حرف و هدیه و سخن و مذاکره تا اجازه دادن که انگلیسی‌ها اونجا فکتوری بسازن، اونطوری که میگفتن کارخونه بسازن در سونات. و البته در همین مذاکرات و هدیه ها رقابت هم داشتن میکردن با پرتغالی ها و همین موقع ها متوجه میشن همونطوری که پرتغالی ها هم قبلا فهمیده بودن کافی نیست که شما ناوگان تجاری داشته باشی، باید ناوگان نظامی هم اینجا باشه که بتونه از ناوگان تجاری محافظت بکنه. اینا هم چیزایی بود که تو همین مذاکرات و مشاهده ها
یاد میگرفتن. به هر حال ولی موفق میشن. کمی قبل از 1620 کمپانی هند شرقی میتونه پاشو رسمی در هند محکم کنه. موفقیت انگلیسی‌ها در هند در کنار زدن پرتغالی‌ها و هلندی‌ها حتما یه مقداریش برمیگرده به این رابطه خوبی که تونسته بودن بسازن، به اینکه فارسی رو یاد گرفته بودن، به روابط داخلی سیستم گورکانی، ظرافت ارتباطات اینها رو مسلط شده بودن. اینا حتما مهارتایی بوده که کمکشون کرده که نهایتاً 2 قرن بعد از این دیگه داشتن به کل شبه قاره حکومت میکردن. اولش ولی تجارت بود. اصلا قدرت سیاسی نبود، اشغال نظامی نبود، تجارت بود. و اصلا اولش که تجارت محدودی هم بود. پارچه رو از هند ببر اندونزی، ادویه و بقیه محصولات رو از آسیای جنوب شرقی و از خود هند بیار به اروپا. این تجارت موفقیتش دیگه خیلی زیاد بود. اون شرکت سهامی که لندنی‌ها سهامشو داشتن، کشتی را مینداخت از لندن 10,000 مایل میومد این طرفتر در سورات در گجرات هند تحت حکومت گورکانی. و در همین دوره‌ها کمپانی شروع میکنه محصولات جدیدتر هم از آسیا و هند به انگلیس بردن. چای بردن، کمی بعد قهوه بردن. اینا اصلا اینطوری معرفی میشن به انگلستان در همین دهه‌های اول قرن 17. بعد از مدتی هم عملاً در تجارت در اندونزی یا همون هند شرقی موفق نمیشن. هلندیا نمیذارن اینا اونجا کار کنن، کار به کشتار و شکنجه و چی میکشه. انگلیسی‌ها نهایتاً اونجا بیرون میرن. یه قدم بیرون رفتنشون هم این میشه که تاخت میزنن جزیره ران آیلند رو میدن به هلندیا. بجاش اون سر دنیا در دنیای جدیدی جای پرتی رو که هلندیا رفتن و بهش رسیدن و اسمشو گذاشتن نیو آمستردام، اینو انگلیسی‌ها ازشون میگیرن که بعدن اون جای پرت البته از پرتی در میاد و خودش بر خودش میشه شهری. معامله جالبی هم هست. تا مدت‌ها بعدش هلندیا فکر میکردن برد کردن، ولی الان که ما نگاه میکنیم اون جایی که هلندیا گرفتن امروزش این شکلیه. اون جایی که هلندیا دادن به انگلیسی‌ها نیویورک. نیو آمستردام بعدن شد نیویورک. بگذاریم حالا. بعد از اینکه در اندونزی و در ژاپن البته ناکام شدن انگلیسی‌ها، توجهشون دیگه کاملا معطوف شد به هند. رفتن در مدرس یک پایگاهی درست کردن، تجارت خونه‌ای درست کردن، اولین کامیونیتی انگلیسی رو در هند درست کردن، کلیسا درست کردن اونجا. حالا شغل درست شد، هندیای بیشتری آمدن اونجا. کم کم کمپانی شروع کرد از اینجاها تبدیل شدن به یک قدرت اثرگذار محلی در هند. تا آمدیم رسیدیم به وسطای قرن 17. اواسط سالهای 1600 تجارت پنبه و ابریشم از هند حالا زیادتر هم شده. امپراتوری مغول هم داره رشد میکنه. کمپانی هند شرقی شده تولید کننده شماره 1 منسوجات در جهان. هند در تولید الان دیگه از چین زده جلو، گفتیم بزرگترین تولید کننده دنیاست. و در طول این قرن 17 که امپراتوری گورکانی داره البته از نظر سیاسی واقعا هی میره پایین‌تر، ضعیف‌تر میشه، قدرتش رو داره از دست میده. از نظر صنعتی و اقتصادی وضعش خوبه، پرچمش از نظر اقتصادی بالاست. کمپانی هم داره از شرق آفریقا، از موزامبیک، از ماداگاسکار برده میاره، نیروی کار مجانی میاره برای کارخونه‌ها، سود تولید رو زیادتر میکنه، از این نظر سود میبره. از اون طرف هم خودش مثل آژانسی کشتیرانی که همه کالاهای هندی رو داره میبره به سرتاسر دنیا میرسونه دیگه. از قبلش هم خودش ثروتمندتر میشه و توسعه پیدا میکنه، هم مغول‌ها ثروتمندتر و ثروتمندتر میشه، یعنی حاکمان هند. بازار مصرف پارچه کجاست؟ در انگلیسه و این بازار هم حالا داره بیشتر و بیشتر عادت میکنه به جنسای هندی و حالا اونایی که در انگلیس از این کارا میکردن دارن بازارشون رو از دست میدن. ولی تجارت برای کمپانی خیلی خوبه. کم کم پایگاهشون در هند زیادتر و زیادتر میشه، استحکامات شروع میکنن ساختن. بعد یه اتفاق دیگه‌ای که خیلی به نفعشون میشه اونجای دنیا اینه که پادشاه بریتانیا با دختر پادشاه پرتغال ازدواج میکنه و پرتغال رقیبی بوده دیگه. با این ازدواج به عنوان هدیه عروسی یا جهیزیه عروسی بمبئی میرسه به انگلستان. اسکله طبیعی، جای مناسب. کم کم انگلیسی‌ها منتقل میشن از سورات به بمبئی. کلکته رو شروع میکنن ساختن، شروع میکنن توافق کردن با امپراتور گورکانی. یه سری ساختمون‌هایش میگن بسیار شبیه به اون چیزایی که در بریستول بود یا در منچستر بود، اونطوری شروع میکنن ساختنش. دیگه قرن 17 که تموم داره میشه، چایی که تا قبلش اصلا در انگلستان وجود نداشت، حضور خاصی نداشت، شده یه بخش بزرگی از تجارت کمپانی در کنار ظروف چینی و در کنار
ابریشم. بعد فکر کردن که خب ما که بیزنسمون انقدر خوبه چیکار میتونیم بکنیم این جنسا رو بیاریم از اینم بیشتر سود کنیم. گفتن خب با چینی‌ها که با بعضی از تاجرای چینی جاهای میریم معامله میکنیم، به جای اینکه به اینا نقره بدیم بهشون تریاک میدیم. همین تریاکی رو که تو هند داریم به عمل میاریم اینا رو میبریم میدیم به اینا. این معامله هایی بود که نهایتاً میلیون ها نفر رو در چین کشت. در قرن 19 میدونیم کار رو کشید، کار دو کشور رو کشید به جنگ تریاک در بین چین و انگلستان. یعنی جنگ های تریاک هم شروعش با کارهای کمپانی بود در فروختن و در واقع در قاچاق کردن تریاک هند به چین. پس مسئله ریشه اون بدبختی چین هم در کارهای کمپانی هند شرقی بود. منتها قبل از اینکه کار به اونجا برسه و به قرن 19 برسیم، تو همون قرن 18 یه حرف دیگه هم باید بزنیم. در قرن 18 امپراتوری گورکانی قدرت سیاسیش گفتیم داشت کمتر و کمتر میشد. ما میدونیم قرن 18 قرنیه که نادرشاه حمله کرد به هند و دهلی رو فتح کرد. بعضیا اصلا میگن همون 1739 حمله نادر این نقطه شروعیه برای افول کامل مغولان هند. از اینجا بود که بر همه مشخص شد که امپراتوری گورکانی ضعیفه. میشه ازش چیز گرفت. فرانسوی‌ها 10 سال بعد از اونی که میان مدرس رو میگیرن. قدرت مرکزی در هند ضعیف شده. 7 سال بعدش انگلیسی‌ها میان شروع میکنن اسکله ها رو گرفتن، یه شهرهای مهمی رو گرفتن. یعنی کشورهای اروپایی دارن میان در معادلات قدرت در شبه قاره دست بارا رو پیدا میکنن. بنگال ثروتمندترین ایالت هند اون موقع میفته کم کم عملاً قدرتش دست خود کامپانی. این یک دوره سیاهیه در هند، یعنی شروع یک دوره سیاهه. دوره سیاهش طولانیه واقعا. این شروعشه. شروع میکنن انگلیسی‌ها روی هندی‌ها مالیات بستن در خود هند، در بنگال. قحطی‌های گسترده میاد، فقر میاد، میلیون‌ها کشته و بیخانمان نتیجه سیاست‌هایی که کمپانی هند شرقی بریتانیا داره در اواسط قرن 18، نیمه قرن 18 در هند. ولی یهو پریدیم دیگه. دقت کردین من گفتم کمپانی داشت تجارت میکرد، اینا حالا شروع کرد تریاک معامله کردن. بعد چطوری شد تونست این همه قدرت بگیره؟ چطوری شد تونست قدرت سیاسی بگیره در بنگال؟ واقعیتش اینه که اصل ماجرا اونجا اتفاق نیفتاد. ترکش های یه جنگ دیگه بود که باعث شد اینا اینجا همچین قدرتی بگیرن. داستانه برمیگرده به جنگ های 7 ساله. جنگ های 7 ساله قبلا هم گفتیم بهش در اروپا میگن جنگ جهانی سفرم. یک جنگ بود از نظر ابعاد و اثرات و اینها مقایسهش میکنن با جنگ های جهانی اول و دوم. و یه شخصیت مهمی هست در بحثش که به هند مربوط میشه به نام آقای رابرت کلایو یا بهش میگن کلایو آف ایندیا، کلایو هندوستان، مثل اون لورنس عربستان که بود، این کلایو هندوستانه. داستان جنگ‌های 7 ساله رو اول بگیم چی بود. یه جنگی بود در اصل بین فرانسه و انگلیس، منتها بیشتر در مستعمرات بود جنگش و فرانسه هم تو شکست خورد. خیلی از زمین‌های مستعمرات رو داد به انگلیس و اسپانیایی که البته متحد انگلیس بود. جنگ‌های خیلی مهمیه، هم دامنش وسیعه هم دامنه اثرگذاریش خیلی وسیعه. تو داستان استقلال آمریکا شنیدیم که چقدر اونجا اثر گذاشت. و باز با همه اینا بعضی از مورخین میگن که اثر این جنگ در هند، در شبه قاره هند بزرگتر بود از اثرش در اروپا و آمریکای شمالی. به خاطر اینکه در خلال این جنگ بود که کمپانی هند شرقی حضورش در هند نظامی شد، یا دیگه خیلی نظامی شد. چون یک سندی اواسط جنگ میگن رسید دفتر مرکزی کمپانی که یک ناوگان فرانسوی داره میره سمت بنگال، که حالا بعدا معلوم شد انگار درست هم نبوده به هر حال اینا، ولی همچین گزارش اینها گرفتن و در نتیجه این خبر 2 تا اتفاق افتاد. یکی این که کمپانی هند شرقی دستور فرستاد به کلکته که نیروهای کمپانی که اونجا هستن تقویت کنن استحکاماتشون رو، منتظر حمله باشن. و 2 این که کمپانی اومد مجلس بریتانیا رو متقاعد کرد یه گروه ضربت بفرستن از لندن به هند. این گروه ضربت، این تفنگداران دریایی که از اینجا اعزام شدن، یک مسئولی داشتن نام آقای رابرت کلایو. الان میگن بنیانگذار حکومت کمپانی هند شرقی در هندوستان این آقاست و البته از قبل این کار خودش هم به قدرت سیاسی و به ثروت فراوانی هم رسید. کسی بود که تو کمپانی کار کرده بود قبلا، شاگرد تجارتخونه بود، خیلی آدمی کتابخونی میگن بود، چند تا زبان یاد گرفته بود، هند بود قبلا، منتها یک سوابقی داشت انگار از شرارت، از اقدام به خودکشی ناموفق و واقعا به آخرش هم سرنوشت عجیبی پیدا کرد. حالا آخر ویدیو درباره سرنوشتش صحبت میکنیم، الان از داستان پرت نشیم. ایشون رفت هند
با اون ابلاغیه رفت هند و هند خب حواسمون هست دیگه فرانسه داره با انگلیس میجنگه، این اروپایی‌ها با همدیگه دارن میجنگن، همه جای دنیا دارن میجنگن، در اروپا هم میجنگن. حالا اینا در هند هم روبروی همدیگه هستن، رابطهشون طبعا متأثر از همون جنگ دیگه. این جنگ جلوش این سر دنیا میشه جنگیدن سر مسیرهای تجاری مهم، سر حقوق تجاری، سر دسترسی به سرزمین‌های جدید. اینا هم جزئی از همون جنگ. یه وقتیش روی نظامیه، یه وقتیش هم رقابت تجاری. ایشون هم مدتی قبلا هند بوده، کار کرده، تعلیم نظامی هم ندیده، ولی در جنگ‌هایی که شرکت کرده عملکرد خیلی درخشانی نشون داده. از خودش نخست وزیر بریتانیا گفته بود که این اصلا مادرزادی ژنراله و خلاصه یه مدتی برگشته انگلیس و رفته بوده پارلمان و اینا. حالا دوباره دارن مأمورش میکنن اعزام به هند، به جنگ. مال باخته هم هست، یعنی خودش هم از نظر شخصی هم وضعیت چیزی داره، متزلزلی داره. یه کشتی داشته با بار طلا غرق شده نزدیک سواحل آفریقای جنوبی. خلاصه با این حال میره هند. وقتی که فرانسوی‌ها مدرس رو میگیرن، ایشون شروع میکنه از خودش یک ظرفیت فوق‌العاده‌ای نشون دادن برای جنگاوری. شبانه در تاریکی ساحل مه گرفته حمله میکنه، میزنه، میره جلو. هم یه درگیریایی با اون نواب بنگال پیش میاد، برخلاف اون روال معمولی که بریتانیایی‌ها اونجا داشتن که مثلا یه هدیه‌ای میدادن، راه روابط دیپلماتیک باز میکردن، با سیاست میبردن جلو. این میره میزنه، کلکته رو میگیره، با یک ترکیبی خلاص از جنگاوری و دغل‌بازی و تطمیع و خیانت و اینها، کمپانی قدرت رو اینجا میگیره دستش. همینجاست میگن اصلا رسما حکومت انگلیس بر هند شروع میشه. کلایو هند بر همین بهش میگن. این آقا با همون حرکت اول که بنگال رو میگیره، کم کم شروع میکنه قدرت رو اونجا زیاد کردن، میشه از معماران اصلی عملیات کمپانی در هند. با انگیزه سیاسی نرفتن بگیره اونجا رو، با انگیزه نظامی رفت. کلکته رو اگه از کمپانی از دست میداد میلیون ها پوند ضررش بود. جالبم شاید باشه که بسیاری از کسایی که تو این جنگ‌ها شرکت میکردن سربازای انگلیسی نبودن، با مزدورای محلی سپاهشون رو درست میکردن. سپاه میگفتن اصلا بهش. سپاهی که خود انگلیسی‌ها یا فرانسوی‌ها آموزش دادن و پول آموزشش رو هم بانکدارای محلی دادن. کلاً میگن بیش از 2000 تا کارمند بریتانیایی هیچ وقت نبوده در بنگال. یعنی هندی‌ها رو با سربازهای هندی شکست میدادن که پولشون رو بانکدارای هندی داده بودن. یه همچین وضعیتی، کنترل از یه همچین جایی شروع شد. و امپراتور کجاست؟ ممکنه بپرسیم ما بالاخره هند امپراتور داره، امپراتور مغول کجاست؟ اون هنوز هست، منتها قدرتش رو عملاً واگذار کرده به فرماندارای منطقه‌ای و هرچند اسماً مهمترین آدمیه که در هند یا در کل دهلی یا مثلا کل هند داره فرمان روایی میکنه، ولی قدرت عملاً دست فرماندارهای محلیه. چند بارم یه ائتلافای قدرتمندی درست میکنن محلی‌ها، حاکمان محلی، امپراتور گورکانی، حتی فرانسویایی که از کمپانی شاکیان، افغان‌ها، یه سری جنگجویان سنتی هندو، اینایی که بودن حشیش میکشیدن، لخت میشدن، میرفتن میجنگیدن، اینا میرن که به کمپانی حمله کنن ولی از پسشون بر نمیان. بیش از یک بارم این کارو میکنن ولی ناموفق میمونن و کمپانی هند شرقی بریتانیا پیروز میشه و از اینجاست که کم کم معلوم میشه هیچ چی دیگه جلوی این فاتحان رو نمیتونه بگیره. اینا شمال هند رو خواهند گرفت و یه طوری میگیرن که بقیه تاریخ تغییر خواهد کرد. یعنی همون شرکتی که سالیان قبل به عنوان یه سری تاجر ماجراجو آمده بوده به هند، آدم آورده بوده به هند، حالا دیگه میشه ارباب یکی از غنی‌ترین کشورهای دنیا. و همچنان حواسمون باشه که این دولت بریتانیا نیست، اصلا به جز چند تا استثناء اینایی که اینجا هستن نیروهای دولتی بریتانیا نیستن. اینایی که حتی دارن میجنگن اینا نیروی نظامی خصوصی یک شرکتی هستن که دفترش در لندنه. از ساختمان نخست وزیری فرماندهی نمیشه، ارتش بریتانیا اینجا نیست، نیروهای شرکتن که امپراتور گورکانی رو مجبورش میکنن که اداره 3 تا استان ثروتمند رو بده به این آقای کلایو. 1 میلیون بافنده توی این استانا هستن. اون پارچه‌ای که یک قرن کمپانی داره با فروشش سود میکنه همش داره همینجا تولید میشه. و وقتی منطقه میفته دستشون چیکار میکنن؟ اصلا ماهیت تجارت رو عوض میکنن. تجارت از هند چیز تازه‌ای نیست، مدت‌هاست دارن تجارت میکنن. اصلا از زمان رومیان داشتن اروپایی‌ها با هند تجارت میکردن. خانم‌ها از زمان روم باستان میگن ذائقه خوبی داشتن زنان رومی به ابریشم هندی و به الماس هندی و به چوب صندل هندی، و بر همینم هرچی طلا و شمش در امپراتوری روم جمع میشد میآمد به هند که از این اجناس باهاش بخرن.
قرن 18 هم داستان کمابیش همین بود. پارچه و ابریشم و تریاک و اینا با همین میومد. ثروت از لندن میومد به بنگال، از بنگال جنس‌های مرغوب میومد به اروپا. الان ولی دوره عوض شد. یعنی چی جهت عوض شده؟ یعنی کمپانی داره میگه که ما همین جنسایی که قبلا میبردیم الان هم میخوایم همونا رو ببریم، ولی به جاش دیگه نمیخوایم اینجا پول بدیم. پول میدیم یعنی ولی پولشو از خود هندیا میگیریم. کمپانی شروع میکنه در هند از هندیا مالیات گرفتن. بعد با پولی که از اینا میگیره هزینه ارتشی رو میگیره که اومده کشورشون رو اشغال کرده. هزینه‌های خودشون میده باهاش، با مالیاتی که از هندیا میگیره. بعد با اون پول میره، اصطلاحاً بهش میگیم مالیات، اصلا هیچ معنی مالیات نداره ولی حالا بهش میگیم مالیات. با اون پول میره ابریشم میخره، چیت میخره، تریاک میخره و میبره. دیگه لازم نیست کشتی از انگلیس طلا بیاره، نقره بیاره. همون جنسای قبلی رو میخرن، منتها این بار با پولی که از خود هندیا گرفته بودن. دیگه همچین تجارتی رو شما لازم نیست نابغه باشی توش خیلی سود کنی که. بعد از نبرد بوکسار دیگه کمپانی داره عملاً پول چاپ میکنه. شرکت هم کارش همینه، اصلا حرفی در این نیست. شرکت کارش اینه که بیشترین سود رو بده به سهامدارانش. منتها شرکت انتظار اینه که در چارچوب مقررات این کارو بکنه دیگه. در هند دیگه مقرراتی در کار نیست. بعد از نبرد بوکسار دیگه مقرراتی در کار نیست. از وسط سالهای 1700 تا وسط 1800 دوره حاکمیت کمپانی هند شرقی بر هندوستان. 1757 سالیه که رابرت کلایو بنگال رو میگیره و 100 سال بعدش عملاً کمپانی کم کم حاکمیتش رو بر شبه قاره گسترده تر میکنه تا 1858. 100 سال حکومت کمپانیه. بعد از اون حکومت کمپانی تمام میشه و هند تازه میشه مستعمره خود دولت بریتانیا. 100 سالم مستعمره بریتانیاست تا بعدش مستقل میشه. داستان استعمار هند میگم 200 ساله. 100 سال کمپانی، 100 سالم دولت انگلستان. در این 100 سال کمپانی هی حریص‌تر میشه، زیرساخت‌های بنگال رو از بین میبره. زرزمینی بود بنگال، حاصلخیز، غنی، مرفه، خاکستر میشه، پر از گرسنگی میشه. 1/5 بنگال 5 سال بعد میگن از گرسنگی میمیرن. قحطی بزرگ بنگال در سالهای 1770 ویرانی‌های گسترده میاره، تلفات جانی وسیع میاره، از جمله به خاطر سیاست‌های کمپانی، به خاطر بهره برداری بیرحمانه کمپانی از منابع هندوستان و واقعا اینا همچنان مورد انتقاد و همچنان تحقیق و تفحص‌های تازه ازش میشه و گزارش‌های تازه ازش در میاد. همون موقع هم پارلمان بریتانیا دیگه از یه جایی آمد دخالت کرد، شروع کرد فرماندار برای هند تعیین کردن، امور تجاری رو از امور سیاسی جدا کردن که بگن مثلا حالا برای امور سیاسی شما باید به پارلمان گزارش بدین. ولی واقعیتش اینه که شما چه حالا اسناد خود کمپانی رو نگاه کنی، اسناد هند رو نگاه کنی، چه بعداً در تاریخ ایران نگاه کنی، مشخصه که کمپانی خودش تبدیل به یه قدرت سیاسی بزرگ شده بود. اصلا یه جاهای رقیبی بود برای دولت بریتانیا. این جدا کردن کار راحتی نیست که بگیم سیاسی رو از اقتصادی جدا کنی. اینو ما می‌بینیم در رابطه با ایران، می‌بینیم که بعضی وقتا سیاست‌های کمپانی با سیاست‌های لندن متفاوته. به هر حال ولی اینا در هند حکومت کردن. در همون قرن 18 اینا یه سیستم حکمرانی سعی کردن درست کنن اونجا، نقشه برداری سعی کردن بکنن شبه قاره هند و همون موقع هاست که K2 و اورست و اینا رو ارتفاعش رو همون موقع ها اندازه میگیرن. ولی به تدریج دولت بریتانیا هم شروع میکنه نظارتش رو روی کمپانی بیشتر کردن. فساد هم در کمپانی زیاده، سوء استفاده از قدرت هم زیاده. تلاش برای اصلاحاتش بیشتر میشه در لندن. اوائل قرن 19 یه کاری که میکنن، میان انحصار تجارت در هند رو ازش میگیرن، به شرکت‌های انگلیسی دیگه هم اجازه میدن که برن اونجا. منتها خلاصه کم کم قدرت سیاسی کمپانی شروع میکنه کم شدن، قدرتش رو شروع میکنن محدود کردن. درخواست برای اصلاحات هم براش زیاده، چون درباره فسادش، درباره سوء استفاده از قدرت هی صحبت دربارش در بریتانیا بالا میگیره. ولی همش داریم توی قصه سیاسی و حکومتی و ایناش، چون موضوع کمپانی است. ما داریم به کمپانی هند شرقی نگاه میکنیم توی این ویدیو، به یک شرکت داریم نگاه میکنیم. درسته قدرت سیاسیه، ولی به عنوان شرکت هم به عملکردش نگاه کنیم، چون 2 تا اتفاق مهم در این دوره افتاد که میگن که حکومت کمپانی بر هند نقش داشت توی این 2 تا و این 2 تا روند مقابل هم هستن. یکیشون صنعتی شدن انگلستان، دومیش صنعت زدایی از هنده، یعنی دی انداستریالایز شدن هند
و اینداستریالایز شدن بریتانیاست. اینداستریال رولوشن در بریتانیا. سرمایه‌ای که مخصوصا از بنگال جمع شده بود رفته بود انگلستان، فقط ثروتمندتر نکرد انگلیس رو، صنعت نساجی رو هم در انگلیس بهش رونق داد در دوره انقلاب صنعتی. بعد بازار مصرف هند رو هم به زور باز کردن به اجناس وارداتی بدون تعرفه، بدون عوارضی که خودشون برای خودشون می آوردن در هند و میفروختن. به تولید کننده های داخلی هند مالیات سنگین میبستن. وقتی قدرت سیاسی و اقتصادی اینطوری قاطی میشه، طرف هر کاری بخواد بکنه میکنه دیگه. صنعت در بنگال اصلا نمیتونست رقابت بکنه، از بین میرفت. ما وقتی درباره استعمار فکر میکنیم، گاهی فکر میکنیم استعمار مثلا فقط ظلمه، نه که حالا اون چیز کمی نیست. ظلم و ستم، سرکوب سیاسی اجتماعی و اینا چیز کمی نیست. ولی قصه این 100 ساله خیلی قصه وسیع تریه. پنبه رو بدون عوارض، بدون تعرفه از هند میبردن انگلیس، با ماده خام رو باهاش پارچه درست میکردن، بدون عوارض، بدون تعرفه میآوردن هند، بعد میفروختن به هندیا. یعنی هند هم منبع مواد خام ارزون بود براشون، برای صنعت نساجی انگلستان، هم بازار مصرف بزرگی بود که هیچ تعرفه‌ای هم سرش نبود، هر چه می‌خواستن میتونستن بیارن بفروشن. اینطوری بود که در قرن 19 بریتانیا سبقت گرفت، از هند زد جلو، شد بزرگترین تولید کننده پارچه. مسیر برعکس شد. پارچه و صنعت منسوجات، فکر نکنیم که مثلا الان صنعت مهمی نیست دیگه. قرن 18 اوایل قرن 19 که حرفشو داریم میزنیم، از بزرگترین صنایع دنیاست اگه بزرگترین نباشه. این تغییری که اتفاق افتاده بود، هند گورکانی که بزرگترین اقتصاد دنیا بود در سالهای 700 اینطوری 1700 اینطوری رفته بود پایین، از جمله به خاطر اینکه کمپانی هند شرقی ترکیبی از قدرت سیاسی و اقتصادی رو داشت و به جاش انگلستان آمده بود بالا. طبیعتا داریم نمیگیم همه قصه اینه دیگه، همه قصه این که هند رفت پایین اومد بالا این نیست، ولی این توی اون ترنده خیلی مشهوده، اثرش خیلی مشهوده واقعا. و این تازه فقط یه نمونه است از صنعت. درآمد کمپانی در هند فقط از صنعت نبود، فقط از صنعت و تجارت هم نبود. حتی تو هند یه سیستم زمینداری داشتن، اسمش هم همین زمینداری بود، سیستم وراثتی بود. به نمایندگی از شاه زمیندار مالیات میگرفت از مردم. حالا زمیندار ممکن بود مهاراجه باشه، مالک باشه، سردار باشه، راج باشه، نواب باشه، اینا لقب‌های مختلفی بود که دارن. یه طبقه ای از اشراف بودن عملا. از یه جایی از 1772 کمپانی شروع کرد این پولا رو دیگه خودش جمع کردن در یک سیستم فاسدی. اصلا بیسلاین درآمدی شرکت شد همین پولایی که از این مردم میگرفت، عملا به اسم مالیات. برای همین هم اسمشو با احتیاط میگیم مالیات، چون واقعا به مالیات نمیخوره این پول زوری که دارن میگیرن. و البته مقداری فرق میکرد، جا به جا، منطقه به منطقه فرق میکرد، ولی اصل قصهش این بود که دیگه وقتی شروع کردن از کشاورزا این پولا رو گرفتن، واقعا کمپانی لازم نداشت نقره و طلا از انگلیس بیاره اینجا چیزی بخره، هیچی نمی آورد. تو این جدوله میشه دید که پولی که اینا می آوردن از انگلیس چطور هی کم شد توی یه دوره‌ای. نه تنها دیگه پول نمی آوردن برای خرید، بلکه با این درآمدی که اینجا داشتن ارتش رو هم قوی‌تر می‌کردن که برن بجنگن، بقیه جاهای هند رو هم که نگرفتن بگیرن، باز با خرج خود هندیا. خیلی سیاست‌های شدیداً بهره کشانه‌ای بود که ادامه داشت مدت طولانی تا رسید به نیمه قرن 19 دیگه در هند شورش شد. قبلش هم اعتراض‌های اینایی بود، ولی شورش بزرگ هند، شورش سپوی، شورش 1857 این باعث شد که انتقادات به مدیریت کمپانی بیشتر هم بشه و نهایتاً دیگه ولیعهد بریتانیا کنترل مستقیم هند رو بگیره دست خودش و بعدش هم 1858 یه فرمان سلطنتی تازه بیاد، نقش کمپانی رو در اداره هند عملاً تمام کنه. حالا البته نقشش تمام میشه، ولی خب میراثش هست، بعد از اونم در دوره استعمار ادامه داره، تا همین امروز هم رد پاش رو میشه در هند دید. داستان اون آقای کلایو که گفتم چی میشه، کلایو هند، ایشون خیلی پولدار میشه. اون کشتیش هم که گفتم گم شده بود در نزدیک آفریقای جنوبی، چند سال پیش اتفاقا سر و کله سکه هاش تو بازار پیدا شد، دست قاچاقچی‌ها و مالخرا و اینا. میگن یه مقداریشو پیدا کردن، یه بخشیشو دادن در اختیار دولت آفریقای جنوبی، یعنی خلاصه پیدا شد منتها خب به خودش نرسید، خیلی بعد از خودش پیدا شد. ایشون خودش ولی ماجراش عجیبه. چند دوره میره هند، میگم بنیانگذار امپراتوری بریتانیای هند عملاً، هم در تأسیسش، هم در ساختن نهادهای اداری اولیه‌اش، هم بعدن که می‌خواستن توش اصلاحات بکنن در اصلاحات نظام اداریش اینا نقش داشت. 3 بار رفت هند، یعنی 3 دوره در هند بود. بعد برگشت اروپا دیگه، رفت جنوب فرانسه، اونجا
زندگیشو میکرد و تریاکیشو میکشید. همون هند که بود معتادم شده بود و افسرده هم بود و پارلمان که شروع کرد به تحقیق و تفحص درباره عملکرد کمپانی، ایشون هم کاراش بیشتر آمد زیر ذره‌بین و زیر علامت سوال، مخصوصا ثروت زیادی که جمع کرده بود. خودش البته میگفت من کاری خلاف سیاست‌ها و قوانین شرکت نکردم، خیلی هم تقوا کردم که مثلا اونقدر پولی بر نداشتم. منتها واقعا هم اونا هم سیاست‌هایی که منجر شده بود به قحطی در بنگال یا حداقل باعث شده بود تلفات قحطی در بنگال خیلی زیاد بشه، اینا بدنامی سیاسی بزرگی بود براش. ازش رفع اتهام شد و نقش داشت توی اصلاح دستورالعمل‌ها و قوانین مربوط به کار کمپانی. منتها مرد، در 49 سالگی مرد، با مرگ عجیبی هم مرد. گلوش برید با چاقو، با از این چاقوها گلوش برید، انگار هم خودش برید گلوشو. یعنی نه که معلوم نیست خودکشی کرده یا نه، حرف هست دربارش، یه مقداری بیوگرافی نویسش میگه که ثروتش رو با چنان جنایت‌هایی جمع کرده بود که وجدانش نهایتاً چاقو رو داد دستش که کار خودش رو بسازه. یه خورده مبهمه، من نتونستم مطمئن بشم که واقعاً خودکشی بوده یا به تصادفی بوده حالا یا هرچی. اون قدم دیگه حالا خیلی نگشتم راستش، ولی اینو میدونم که اسمش رو یه ساختمونایی هست الان، مجسمش یه جاهایی هست و از اینایی هم هست که موضوع اعتراض دیگه. هر از گاهی یه جایی میگن که نه این اسم باید عوض بشه، این مجسمه باید بیاد پایین. بعضی وقتا اعتراض ها موفقیت آمیزن، بعضی وقتا هم نیستن. خلاصش ولی اینه که آدم مهمیه، هم در تاریخ انگلستان، هم در تاریخ کمپانی هند شرقی و هم عملا در تاریخ هند. عجیبتر از ایشون ولی شاید واقعا داستان خود کمپانی باشه. وقتی که با این دید بهش نگاه میکنیم که من خودم واقعا فکر میکردم هند مستعمره انگلیس بوده دیگه، 200 سال مستعمره بوده، همونطوری که آمریکا مستعمره بوده، آفریقا مستعمره بوده، کانادا، استرالیا، این همه جاهای دیگه مستعمره بودن. به این فکر نمیکردم دیگه که خب هند که یه سری قبایل اولیه نبودن توش دور از تمدن مثلا پرت از دنیا اینا برن مستعمرشون کنن، که بزرگترین اقتصاد دنیا بوده، امپراتوری قدرتمندی بوده توش. چطوری این رفتن گرفتن این فرق میکنه با آمریکا، فرق میکنه با کشورهای آفریقایی یا منطقه های آفریقا که رفتن اینا استعمار کردن. و از این مهمتر چیزی که نمیدونستم اینه که دوران حکومت دولت بریتانیا بر هند 200 سال نیست، دوران استعمار هند 200 ساله ولی حکومت بریتانیا کمتر از 100 ساله. قبل از اون دوران حکومت شرکتی رو داریم بر کشوری، بر شبه قاره‌ای، شرکتی در لندن، یکی از قدیمی ترین شرکت های دنیا، اولش کوچیک با اختیارات محدود، با امتیاز انحصاری 15 ساله که تونست با کارهایی که در هند میکنه و در بریتانیا میکنه، با رشوه دادن و با کارهایی که اسمش فساد سیاسی و اقتصادیه، این 15 سالو بکشه تا بیشتر از 230 سال ادامش بده و تو این مدت تجارت بکنه، دیپلماسی بکنه، فتوحات نظامی داشته باشه و شرکت رو تبدیل کنه به چنان قدرتی که امپراتوری های بزرگ دیگه به گردش نرسن. ارتشی درست کنه که دونه دونه ارتش های محلی هند رو شکست بده، ارتش کمپانی هند شرقی، با حاکمان محلی متحد بشه علیه قدرت های اروپایی رقیب، علیه دولت خود هند جنگ به راه بندازه، هر موقعی که لازم بود حاکمای محلی رو بندازه به جون هم، از تفرقه بینشون سود ببره و اینطوری کم کم حاکم بشه بر کل هند و بدون اینکه لازم داشته باشه از انگلیس پول بیاره اینجا تجارت پرسودی بکنه، با استعمار اقتصادی و با مالیات‌های سنگین و دستکاری در بازار بلایی سر هند بیاره، با بی‌ثباتی صنایع، با از دست دادن کلی از صنایع در هند و بعداً پیامدهای سیاسی و اجتماعی خیلی خیلی گسترده. نهایتش کار میکشه به اینجایی که میگم شورش میکنن هندیا در 1857، شورش شکست میخوره البته، ولی خب کار کمپانی هم اینجا تمام میشه و دولت بریتانیا میاد و رسما هند میشه حالا مستعمره بریتانیا، یکی از مستعمرات بریتانیا. تأثیر کمپانی خلاصه هم ظاهر شدنش هم بعدن افولش و رفتنش در تاریخ هند عمیقه و ماندگاره و فکر کنم که خیلی درکمون ناقص می بود از تاریخ هند اگر یک ویدیویی مستقلاً به ماجرای کمپانی هند شرقی نمی پرداختیم. دم شما گرم که دیدید. من علی بندری هستم. امیدوارم چیز اشتباهی اینجا نگفته باشم. مثل همیشه موضوع تخصصی نیست واقعا، یعنی متخصصی من نیست و اگر که چیزی رو شما میدونید اینجا اشتباه بود لطفاً حتما توی کامنت ها بگید که ما هم یاد بگیریم. مرسی.